بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند. دوستان گرامی، بینندگان عزیز، بندگی بالاترین منصب است. بندگی خداوند بالاترین، با شرفترین جاه و منصب است. هر کی تواند به این منصب رسد، واقعا دستاورد بزرگی را به دست آورده. هر کی خدا را یافته، هیچ زیانی نکرده، و هر کی همه چیز را یافته اما خدا را پیدا نکرده باشد، هیچ چیزی به دست نآورده. عبدالرحمن ابن جوزی که ملقب به خطیب دنیا و واعظ دنیا هستند، سخنی زیبایی دارند که سخن ایشان همچون یک قاعده ایمانی و حیاتی است. میتوان گفت ایشان برای ما یک قاعده حیاتی و ایمانی پیشکش کردند که جالب دقت و شایسته آموختن است. میگوید: من لم یعتز بطاعت الله لم یزل ذلیلا، و من لم یستشف بکتاب الله لم یزل علیلا، و من لم یستغن بالافتقار الى الله فهو الدهر فقيرا، ومن لم يتحقق بالعبودية لله تعالى فهو لكل شيء عبد. امام ابن جوزی میگویند هر کسی عزت را در طاعت خدا به دست نآورد، همیشه در ذلت باقی میماند. یعنی یگانه راهی عزیز شدن، گرامی شدن، به عزت رسیدن، به شرفمندی رسیدن، این راهی طاعت خداوند عزوجل است. بدون این راه، بدون اجرای این عمل، هیچ امکان ندارد کس به عزت رسد، به شرف رسد. هر کی به طاعت خدا خود را عزیز نسازد، همیشه ذلیل باقی میماند. خداوند عزوجل نیز فرموده در قرآن عظیم شان، میگوید: من کان یرید العزة فلله العزة جمیعا. هر کی عزت میخواهد، هر کی مقامی بزرگ میخواهد، شرف میخواهد، هر کی میخواهد گرامی باشد، فإن العزة لله جمیعا. همه عزت از آن خداست، همه عزت دستی خداست. هر کی را خواهد عزت میبخشد، گرامی میگرداند. من کان یرید العزة فلله العزة جمیعا. پس قاعده اول همین است، یعنی قاعده به عزت رسیدن، قاعده گرامی شدن، راه طاعت است، راهی سجده نمودن پیش خداوند عزوجل است. یعنی ببینیم دوستان عزیز، پیشانی که عضو شریف انسان است، وقتا بنده آن را در زمین که جای قدمگاه مردم است میگذارد و برای خدا، البته پیش خدا سجده میکند، خیلی عزیز و گرامی میگردد. حتی در حدیث آمده قریب ترین حالتی که بنده به خداوند است، این حالت سجده است. اقرب ما یکون العبد من ربه و هو ساجد. یعنی از همه حالتی که بنده به خداوندش، به خالقش قریب است، نزدیک است، حالتی است که بنده در حالت سجده باشد. در ادامه حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرماید پس شما دعای بیشتر کنید در این حالت. یعنی هر قدر بنده پیش خداوند اظهار مذلت کند، اظهار افتقار کند، اظهار بیچارگی کند، خود را بیچاره نشان دهد، همون قدر عزیز می شود. یعنی همون قدر در طاعت خدا بیشتر استوارتر باشد، چالاکتر باشد، همون قدر شرفمند و عزیز است. و عکس این گفته نیز، عکس این قاعده نیز صحیح است، مسلم است. هر که از طاعت خدا دور باشد، هر کی پیشانیش را پیش خدا در سجده نگذارد، هرگز به عزت نمی رسد، هرگز به شرفمندی راه نمی یابد، هرگز او بنده گرامی نیست، چون که قانونی به عزت رسیدن را مخالفت کرده، راهی رسیدن به شرفمندی را پی ننموده.
میگوید ابن جوزی من لم یعتز بطاعت الله لم یزل ذلیلا. هر کی به انجام طاعت خداوند عزوجل خود را عزیز نسازد همیشه در ذلت باقی میماند. و من لم یستشف بکتاب الله لم یزل علیلا. قاعده دیگری حیاتی و ایمانی که متعلق به قرآن است. قرآن عظیم الشان، کتاب الهی، وحی آسمان، شفای همه درد هاست، دردهای مادی و معنوی، علل خصوص دردهایی که در قلب انسان امکان دارد پیدا گردند، از قبیل شک و شبهه و شرک، نفاق، حب دنیا، حرص، حسادت، غفلت از آخرت. همه این بیماری های قلبی را قرآن دوا می کند، شفا می بخشد. بنابراین امام ابن جوزی میگویند هر کس از قرآن شفا نخواهد، خود را به قرآن طبابت نکند، همیشه بیمار باقی میماند. چون که آن بیماری هایی را که قرآن شفا میبخشد داروی آن در هیچ جای دیگری نیست. هیچ داروخانه بجز قرآن آن دوا را برای بنده داده نمیتواند. پس هر که خواهد از بیماری های قلبی، از بیماری شرک و نفاق و غفلت از آخرت و دوری از خدا، فراموشی روز حساب، از این بیماری های خطرناک خواهد صحت شود، شفا یابد، می باید به قرآن رو آرد، از قرآن دوای خود را بجوید. یکی از نامهای با برکت این کتاب عظیم الشان شفاست. و خداوند عزوجل به صراحت فرموده و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین. ما قرآن را به حیث شفا برای مؤمنان نازل نموده ایم. شخص مسلمان از همه درد و از همه مصیبت و از همه بلا میتواند دوای آن از قرآن یابد، حل مشکلاتش را از این کتاب الهی پیدا کند. قاعده دیگری که امام ابن جوزی برای ما پیشکش کرده چنین است: و من لم یستغن بالافتقار الی الله تعالی فهو الدهر فقیرا. هر کسی به خدا غنی نگردد، یعنی به خدا نپیوندد و خود را توانگر نسازد، که منظور غنی نفس است، توانگری نفس، همیشه در فقر و در نیازمندی باقی میماند. اگر همه ثروت دنیا را هم به دست آرد، مادام به خدا نپیوسته، خدا را نیافته، اون شخص فقیر است، نیازمند است، بیچاره است، مسکین است. چون که یگانه سرچشمه غنا و دارندگی و توانگری خداوند است. یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید. ای مردم، شما همه فقیرید، همه محتاجید پیش خدا و خداوند توانگری حمید است. پس هر کی ثروت را، توانگری را، دارندگی را از بنده دیگر بجوید، از کارش، از رئیسش، از مدیرش، از معاشش، از دکانش، فقیر باقی میماند. چون که از کسی دیگری که او را خدا فقیر گفته توانگری خواسته. یا ایها الناس انتم الفقراء، شما فقیر هستید میگه. چون منصبدار است، چه ثروتمند است، نمیدونم در هر مقام و جاهه باشد، خدا گفته شما فقیر هستید. همه بندگان را خطاب کرده. پس هر کی از بنده دیگری توانگری خواهد، امید کند، از فقیر چیزی خواسته. شخص وقتا خود فقیر است، کسی دیگر را توانگر کرده نمیتواند. بنابراین کمال غنا، کمال توانگری در این است که بنده به خداوند پیوندد، از خداوند غنا و توانگری نفس و قناعت نفس بپرسد و بخواهد. قاعده دیگری که ابن جوزی برای ما پیشنهاد کرده، من و شما را پند گفته، این واعظی زبردستی اسلام میگوید: و من لم یتحقق بالعبودیة لله فهو لكل شیء عبد. یعنی میگوید هر کی به حقیقت در مقام بندگی نرسد و خود را بنده حقیقی خداوند نگرداند، اگر از بندگی خداوند عزوجل سر میپیچد، بندگی خدا را نخواهد، حتما بنده دیگر چیزها میگردد. بنده هوا و هوسش، بنده شهوتش،
بنده خواهشات نفسش می گردد. از بندگی خدا فرار کند، به صد بندگی دیگر دچار می شود. بنابراین کمال آزادی این است که شخص بنده خدا باشد، چون که بیرون شدن از بندگی خدا و فرار کردن از این مقام عبودیت انسان را به صدها بلکه به هزارها بند دیگر گرفتار می کند. هر که از خدا دور است، هر که بندگی خدا را اجرا نمی کند، گمان نکنیم که آزاد است. آزاد زندگی می کند، هر چی خواهد اجرا می کند، هیچ حدود، هیچ چارچوبه ندارد. نه، بلکه او از هر غلام غلامتر است. او بنده نفسش است، بنده شیطان است، بنده خواهشات نفس اماره خود است، آزاد نیست. بنابراین ابن جوزی این جمله زیبا را گفته: هر کی بندگی خدا را در خود تحقق نکناند، یعنی بنده حقیقی خدا نشود، بندگی خدا را نپذیرد، غلامی صدها کسی دیگر میگردد. کمال آزادی در این است که بندگی مولای خود را پذیرد، بنده خالق خودش باشد، دیگر از بندی هوا و هوس، از بندگی شیطان، از بندگی خواهشات نفس رها می شود، بنده آزاد می گردد. در حفظ و امان خداوند باشید.